زنی که بعد از ازدواج به خانه آمده بود جواهرات زیادی داشت. حالا او پیر شده بود اما هنوز هم دلش به همان جواهراتش وابسته بود. یک روز عروس کوچک فهمید که مادر بزرگ فوت کرده است. او با ترس می‌خواست این موضوع را به خانواده بگوید، اما قبل از آن روح مادر بزرگ شروع به ظاهر شدن برای او کرد. مادر بزرگ او را متوقف کرد و نزد خود صدا زد و یک کلید به او داد و از او خواست که صندوقچه جواهراتش را که داخل صندوق نگه داشته شده بود بیاورد. سپس به عروس کوچک گفت این صندوق را در خانه خودت پنهان کن و به هیچ کس چیزی نگو. عروس کوچک که ترسیده بود صندوق را به خانه‌اش برد و پنهان کرد. مدتی بعد وقتی خانواده فهمیدند که مادر بزرگ مرده است، خیلی خوشحال شدند و شروع کردند به جستجوی جواهرات داخل صندوق او، اما چیزی پیدا نکردند. مادر بزرگ با دیدن طمع اعضای خانواده بسیار خوشحال میشد، اما در همین هنگام زنی به عروس کوچک گفت من میدانم که جواهرات مادر بزرگ را تو دزدیده‌ای و نزد خودت نگه داشته‌ای. اگر نصفش را به من بدهی من به کسی چیزی نمیگویم. به محض اینکه مادر بزرگ این حرف را شنید، آن زن را لال کرد تا نتواند این موضوع را به کسی بگوید. بعد از مدتی دکتر او را معاینه کرد و گفت که دیگر هرگز نمیتواند صحبت کند. اما ناگهان مردی گفت او نمیتواند حرف بزند اما میتواند بنویسد. بنابراین برایش دفتر و قلم آوردند، اما همین که زن خواست چیزی بنویسد دستش هم از کار افتاد.